عزیزان، صبحدم وقتی نماز است، نمازی بامداد راز و نیاز است. طلب عفو گناه از فضل بی حد، که جنت با همه دروازه باز است. سحر برخیز و تجدیدی بزرگ کن، به آبی توبه خود را شستشو کن. اگر خواهی شوی پاک از پلیدی، به درگاه خدای خویش رو کن. به شکر نعمتش تا می توانی، لبت را آشنا با ذکر او کن. در رحمت به رویت کرده حق باز، به او روی آور و دفع عدو کن. گدای درگه حق شو به عالم، گدایی گر کنی با آبرو کن. هر آنچه درد دل داری در عالم، سحر با حق تعالی گفتگو کن. اگر خواهی فیض از محضر حق، از او توفیق طاعت آرزو کن. سحر برخیز و تجدیدی بزرگ کن، به درگاه خدای خویش رو کن.